دست شما در نکنه. یکی تو فکر چاییه؟ خواهش کردم فقط دستتون بریم وای سیاده یه دست جیب افتخار خواهدون بزنیم دست فقط دست مرسی آقا مصطفی نگرد داریم مرسی من یه دونه آهنگ خوشگل شمالی رو دامه نگه ادامه من اون سمتی دارم به از تذکر میدم همون سمت دارم میبینم ادامه میدم مرسی ممنون از این طرف خواهید به افتخار خودتون که باید حالی پیچیده باید مصطفی دوستان میتونن عکس بگیرن با گلها و به صفحات ما به اشتراک بذارن. مرسی ممنونم. انشالله که تنتون سالم باشه. به 3 نفر 5 بار تذکر دارم. خیلی خوشحالیم از اینکه در خدمت هستیم در جشنواره گل و گلاب مریم بانو. کلی کیف کنید، عکس بگیرید با آقایان گل و برای ما حتما بفرستید در صفحه مجازیمون به نشانی مریم آندرلاین بانو آندرلاین آی آر و همچنین سیتیر استریت. ممنونم. یکی دنیاش همین خون است، یکی تو فکر پرواز، یکی رویاش میباز. ببین اینا
فاطمه روش میچی ساسن مشتری نمیخواد بیا آره بیا
یه سالش داره 6 ماهگی اینو بالا نشونم بره به داغه آقا من روی سخته